بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت همراهان عزیز کانال آمازون تیوی. امروز هم مهمون خونه های گرم شما شدیم تا باز راجع به یک موضوع جدید و جنجالی دیگه با شما صحبت کنیم. احتمالاً شما هم تا به حال شنیدین که میگن ذوالقرنینی که در قرآن بهش اشاره شده همون کوروش کبیر ما ایرانی هست. ولی آیا واقعاً این موضوع صحت داره؟ برای اینکه بفهمیم ذوالقرنین واقعاً کی بود و این موضوع رو با اسناد تاریخی و مذهبی بررسی کنیم، توی این ویدیو با ما همراه باشید. مطمئن باشید که در انتهای این ویدیو شگفت زده خواهید شد. قبل از تماشای این ویدیو کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید و برای حمایت از ما فقط کافی است که این ویدیو رو لایک کنید و در ادامه با کانال آمازون تیوی همراه باشید. اول از همه بیاین شخصیت ذوالقرنین رو از دیدگاه قرآن بررسی کنیم. در این کتاب آسمانی ما در 2 مورد نام ذوالقرنین رو میبینیم و داستان اون به صورت کلی در سوره کهف و در 16 آیه ذکر شده. قرآن کریم برای ذوالقرنین صفات و ویژگی‌های زیادی رو عنوان کرده. مثلا عنوان شده که خداوند اسباب و ارتش قدرتمندی رو در اختیار ذوالقرنین قرار داده بوده و ذوالقرنین هم به 3 منطقه غرب، منطقه شرق و به یک منطقه که ظاهراً در اونجا یک تنگه کوهستانی وجود داشته لشکرکشی کرده و در این مناطق با اقوام و مردم اونجا برخورد داشته. به علاوه قرآن گفته که ذوالقرنین مردی با ایمان، عادل و مهربان بوده و از مسیر عدل و داد منحرف نشده. برای همین هم مشمول لطف خاص پروردگار بوده و به مال و ثروت دنیا هم علاقه‌ای نداشته. ولی مهمترین مسئله‌ای که راجع به ذوالقرنین وجود داره و قرآن هم به اون اشاره کرده اینه که ذوالقرنین سازنده یکی از مهمترین و نیرومندترین سدهای دوران خودش بوده که در اون به جای آجر و سنگ از آهن و مس استفاده شده و هدف از ساختن این سد کمک به گروهی مستضعف در مقابل ظلم و ستم قومی به نام قوم یعجوج و معجوج بود. خب بریم سراغ اصلی ترین سوال. ذوالقرنین دقیقاً چه کسی بوده و چرا با این اسم نامیده میشه؟ حتما تا الان براتون این سوال پیش اومده که معنی اسم ذوالقرنین که در قرآن اومده چی؟ بعضی ها معتقدند که این اسم اشاره به قرن و زمان طولانی داره که ذوالقرنین بر روی زمین حکومت کرد. بعضی ها هم قرن رو به معنی شاخ معنی کردن و گفتن شاید در 2 طرف سر ذوالقرنین زخم یا علامت خاصی وجود داشته. عده‌ای هم گفتن که شاید تاج مخصوص اون دارای 2 شاخ بود. ولی حالا وقتشه که بریم سراغ مسئله اصلی. ذوالقرنین در حقیقت چه شخصی بود؟ در اینکه ذوالقرنین دقیقاً چه کسی بوده نظرات مختلفی وجود داره. ولی از بین همه این نظرات 3 نظریه از بقیه مهمتره که در اینجا اونها رو بررسی میکنیم. نظریه اول، بعضی ها معتقدند ذوالقرنین همون اسکندر مقدونیه. برای همین هم خیلی ها اون رو اسکندر ذوالقرنین میخوندن و معتقد بودند که اون بعد از مرگ پدرش بر کشورهای روم و مغرب و مصر تسلط پیدا میکنه و شهر اسکندریه رو بنا میکنه. بعدش هم شام و بیت المقدس رو تحت حاکمیت خودش میگیره و از اونجا به ارمنستان میره و عراق و ایران رو فتح میکنه. بعدم تصمیم میگیره که به هند و چین حمله کنه و از اونجا به خراسان برمیگرده و شهرهای فراوانی رو بنا میکنه. و در نهایت اسکندر در یکی از سفرهاش به عراق در شهر زور بیمار میشه و از دنیا میره. با استناد به آثار تاریخی اسکندر 36 سال عمر کرده و در نهایت اون رو در شهر اسکندریه به خاک سپرده. اما نکته مهمی که وجود داره اینه که همه ما اسکندر رو آدم تندخو و خشنی میدونیم و با توجه به ظلم‌هایی که کرده این نظریه نمیتونه درست باشه، چون ویژگی‌هایی که قرآن برای ذوالقرنین آورده هیچ شباهتی به ویژگی‌هایی که تاریخ برای اسکندر بیان کرده نداره. مثلا قرآن می‌فرماید که ذوالقرنین مردی مؤمن و خداترس بوده و اون یکی از بندگان صالح خدا بوده و به عدالت و نیکی کردن به بندگان خدا مشهور بوده.
ولی تاریخ برای اسکندر خلاف این رو نوشته. همچنین در هیچ کجای تاریخ نوشته نشده که اسکندر مقدونی سدی به نام سد یأجوج و مأجوج رو با اون اوصافی که قرآن ذکر فرموده ساخته باشه. نظریه دوم، در نظریه دوم عنوان میشه که ذوالقرنین ظهور نکرده و ممکنه حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف باشند. ولی اجازه بدین که این نظریه رو زیاد بازش نکنیم، چون از همین ابتدا مشخصه که این نظریه کاملا رد شده است و باطله، چون که اکثر افعالی که در تاریخ و قرآن برای ذوالقرنین به کار میره افعال ماضی هست و با همین یک دلیل میشه این نظریه رو رد کرد. نظریه سوم، این نظریه جدیدترین نظریه است. دانشمند معروف اسلامی ابوالکلام آزاد که روزی وزیر فرهنگ کشور هند بوده، یک کتاب در راستای همین موضوع نوشته و اسم این کتاب رو گذاشته کوروش یا ذوالقرنین. و پس از مطالعه این کتاب شما متوجه میشید که بنا به نظریه این دانشمند اسلامی، ذوالقرنین همون کوروش کبیر پادشاه هخامنشی. بنابر این نظریه تمام صفت‌هایی که در قرآن مجید راجع به شخصیت ذوالقرنین گفته شده با شخصیتی که تاریخ از کوروش کبیر بازگو میکنه تطبیق داره. همچنین جالبه بدونید که کوروش کبیر سفرهایی به شرق و غرب و شمال هم انجام داده و این موضوع در تاریخ زندگانیش به طور واضح و مفصل اومده و با سفرهای سگانه‌ای که در قرآن به اونها اشاره شده کاملا تطابق داره. به علاوه تمام فضیلت‌های اخلاقی و کرامات نفسانی که ذوالقرنین دارا بوده با اخلاقی که تاریخ از کوروش بازگو میکنه قابل انطباقه. هرچند این نظریه دارای نقطه‌های ابهام و شک برانگیزی هم هست، ولی فعلا میشه گفت که این نظریه بهترین نظریه ممکنه و شخصیت کوروش بیشترین تطابق رو با شخصیت ذوالقرنین قرآن داره. به علاوه این رو هم باید بدونید که در تفسیر المیزان آیت الله مکارم شیرازی و علامه طباطبایی نیز ذوالقرنین رو همون کوروش کبیر ایرانیان میدونن. اما صبر کنید، یک مسئله بدون پاسخ میمونه. پس تکلیف سدی که ذوالقرنین ساخته چی شد؟ آیا کوروش هم در زمان حکومتش سدی رو بین دو دره ساخته یا نه؟ اول بیاین بررسی کنیم که سد ذوالقرنین بنا به روایات اسلامی در کجا ساخته شد. بعضی ها سد ذوالقرنین رو همون دیوار معروف چین میدونن که همین الان هم پابرجاست و صدها کیلومتر ادامه داره. اما واضحه که دیوار چین از آهن و مس ساخته نشده و توی یک تنگه باریک کوهستانی هم قرار نداره و این موضوع با اون ویژگی هایی که قرآن برای سد ذوالقرنین بیان کرده در تناقضه. اما پس سد ذوالقرنین کجاست؟ اخیراً دانشمندان موفق شدند توی سرزمین قفقاز رشته کوهی رو پیدا بکنن که این رشته کوه بین دریای خزر و دریای سیاه واقع شده و مثل یک دیوار شمال رو از جنوب جدا میکنه. توی این رشته کوه فقط یک تنگه وجود داره که این تنگه به تنگه دریال مشهوره و اتفاقاً توی همین تنگه هست که یک دیوار آهنین باستانی به چشم میخوره. برای همین هم خیلی از دانشمندان معتقدند که سد ذوالقرنین همین سدیه که داخل تنگه دریال واقع شده. احتمالاً میدونید که دلیل ساخت سد ذوالقرنین در امان موندن ساکنین اون منطقه از دست قومی به نام یأجوج و مأجوج بود. ولی برای اینکه اهمیت این مسئله رو بهتر درک کنیم، اول از همه باید بدونیم که یأجوج و مأجوج چه کسانی بودن. قرآن کریم یأجوج و مأجوج رو از دو قبیله وحشی و خونخوار میدونه که مزاحمت‌های شدیدی برای ساکنین و همسایگان دور و بر خودشون ایجاد می‌کردن. به گفته مفسر بزرگ علامه طباطبایی در المیزان که از مجموع گفته‌های تورات هم استفاده شده، اینطور بیان شده که یأجوج و مأجوج گروه یا گروه‌های بزرگی بودند که در دوردست‌ترین نقطه شمال آسیا زندگی می‌کردند و مردمی جنگجو و غارتگر بودند. طبق اسناد تاریخی در دست توی منطقه شمال شرقی زمین در نواحی مغولستان در زمانهای گذشته حجم زیادی از انسان وجود داشته و مردم این منطقه به سرعت زاد و ولد می‌کردند و پس از زیاد شدن جمعیتشون به سمت شرق یا جنوب سرازیر میشن و تدریجاً در اون مناطق ساکن میشن. برای حرکت سیل آسای این اقوام زمانهای مختلفی در تاریخ بیان شده. یکی از این دورانها
هجوم این قبایل وحشی در قرن 4 میلادی بود که با فرماندهی آتیلا به روم حمله کردند و تمدن امپراتوری روم را از بین برد. در عصر کوروش هم حمله ای از سمت اونها اتفاق افتاد که در حدود سال 500 قبل از میلاد بود. ولی در این تاریخ حکومت متحد ماد و فارس به وجود اومد و اوضاع تغییر کرد و آسیای غربی از حملات این قبایل در امان بود. مردم قفقاز که در همسایگی قوم مغول بودند و مدام مورد حمله و آزار و اذیت این قوم قرار می گرفتن، وقتی که متوجه میشن کوروش به همراه یارانش قصد عبور از شهر اونها رو داره، تصمیم میگیرن که از کوروش درخواست کنن تا به اونها کمک کنه و با ساختن یک سد قوی جلوی حملات این قوم رو بگیره. خب داستان سد ساختن کوروش رو شنیدیم، ولی بیاین داستان سد ساختن ذوالقرنین رو هم از زبان قرآن بشنویم. قرآن کریم میفرماید بعد از این ماجرا باز از اسباب مهمی که در اختیار داشت بهره گرفت. همچنان به راه خود ادامه داد تا به میان دو کوه رسید و در آنجا گروهی غیر از آن دو گروه سابق یافت که هیچ سخنی را نمی‌فهمیدند. این آیه اشاره به این داره که ذوالقرنین به یک منطقه کوهستانی رسیده و در اونجا جمعیتی غیر از دو جمعیتی که در شرق و غرب دیده بوده مشاهده می‌کنه که از نظر تمدن هم در سطح بسیار پایینی قرار داشتند. چون که یکی از روشن‌ترین نشانه‌های تمدن انسانی همون سخن گفتن اونهاست، ولی در این آیه گفته شده که اونها هیچ زبانی رو نمی‌فهمند. قرآن در ادامه می‌فرماید در این هنگام آن جمعیت که از ناحیه دشمنان خونخوار و سرسختی به نام یأجوج و مأجوج در عذاب بودند، حضور ذوالقرنین را که دارای قدرت و امکانات عظیمی بود غنیمت شمردند و به او گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در این سرزمین فساد می‌کنند. آیا ممکن است ما هزینه‌ای در اختیار تو بگذاریم که میان ما و آنها سدی ایجاد کنیم؟ منظور از گفتار در اینجا الزاماً به معنی حرف زدن نیست و احتمالاً اون قوم با زبان اشاره با ذوالقرنین حرف زده و اونها به ذوالقرنین پیشنهاد دادن که مبلغ زیادی از طلا و پول رو در اختیار تو میگذاریم و تو در عوض ما رو نجات بده. ذوالقرنین هم در پاسخ به اونها گفته آنچه را که پروردگارم در اختیار من گذاشته از آنچه شما میخواهید بگذارید بهتر است و نیازی به کمک مالی شما ندارم. مرا با نیرویی یاری کنید تا میان شما و این دو قوم مفسد سد نیرومندی قرار دهم. و سپس چنین دستور داد که قطعات بزرگ آهن برایم بیاورید. هنگامی که قطعات آهن آماده شد، دستور چیدن آنها را بر روی یکدیگر صادر کرد تا کاملا میان دو کوه را بپوشاند. دستور دیگر ذوالقرنین این بود که به آنان گفت مواد آتش‌زا بیاورید و آن را در دو طرف این سد قرار دهید و با وسایلی که در اختیار دارید در آن آتش بدمید تا قطعات آهن سرخ و گداخته شود. سرانجام آخرین دستور را چنین صادر کرد: مثل ذوب شده برای من بیاورید تا روی این سد بریزم و به این ترتیب مجموعه آن سد آهنین را با لایه‌ای از مس پوشانید و آن را از نفوذ هوا و پوسیدن حفظ کرد. جالبه بدونید که در دانش امروزی هم اثبات شده که اگه مقداری مس به آهن اضافه کنیم مقدار مقاومت بسیار زیاد میشه و ذوالقرنین چون از این حقیقت آگاه بوده اقدام به چنین کاری کرد و در نهایت این سد به قدری نیرومند و مستحکم شد که اون گروه مفسد قادر نبودن نه از اون بالا برن و نه قادر بودن در اون سوراخ یا حفره ایجاد کنن. و در آخر باید خدمتتون این نکته رو هم عرض کنم که اون که به همه چیز آگاه خداست و حقیقت همه چیز رو فقط خداوند میدونه. ولی با توجه به شواهد میشه این ادعا که کوروش همون ذوالقرنین هست رو تاییدش کرد. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین و برای بهتر شدن این کانال نظرات مفید خودتون رو توی قسمت کامنت بنویسید و این ویدیو رو برای دوستانتون شیر کنید. برای دیدن ویدیوهای جدید و جذابتر روی یکی از این ویدیوها کلیک کنید و برای عضو شدن به این کانال روی عکس کانال کلیک کنید. با تشکر تا ویدیویی دیگر بدرود.